من چون از قبل از انقلاب تو زمینه هنری فعالیت میکردم، مخصوصا تئاتر، با بچه های مسجد جواد الائمه علیه السلام، همون محله 16 متری امیری، الان شهید سبحانی شده، سینما جی، با اونها که یه مسجد بسیار فعال فرهنگی از قبل از انقلاب بود، اومدیم و این حضیرت القدس رو که الان شده حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی اشغال کردیم. مال بهایی ها بودش. یه سری اسنادم زیر سالن آمفی‌تئاترش بود، یعنی یه کوریدوری داشت، بعد از اون کوریدور میرفتی پایین که دادستانی اومد و مدارک و اسناد رو جمع آوری کرد. دیگه ما رفتیم تو همون حوزه هنری موندیم. فعالیت هم که همه فی سبیل الله بود دیگه، پول و اینا هیچ خبری نبود، یعنی نه به عنوان بیشتر تو بخش تئاترش. من از قبل از انقلاب تئاتر دبیرستانی بازی میکردم و در سال 54-55 هم یه دوره به عنوان نقش اول به اصطلاح پسر توی مناطق آموزش پرورش تهران اون موقع اول شده بودم و یه هفته هم فرستادن اون اردو رامسر. بله، روی تئاتر خیلی علاقه داشتم. وقتی جنگ شد، خب من هلوش تقریبا 19 سالم بود. بعد اومدیم رفتیم پادگان امام حسین علیه السلام که الان شده دانشگاه امام حسین در شرق تهران، انتهای بابایی، شهید بابایی، اتوبان شهید بابایی. اونجا یه دورهایی رو دیدیم. قبلش هم خب دوره اسلحه و اینا رو توی بسیج مسجد دیده بودیم، ولی اونجا دوره تکمیلی بودش که من تخریب و انفجارات رو انتخاب کردم، رسته رو. معمولا اعزام ها 3 ماهه بودش دیگه، بعد 3 ماه شما بالاخره یه مرخصی داشتی می اومدی، ولی من اون موقعی که بسیجی رفتم 5 ماه و تقریبا 10 روز تو را موندم. یه مرخصی هم بعد از اون اومدم که بعد اومدم دیگه کادر سپاه شده. اون من واحد تخریب، یه واحد خیلی خطرناکه، میگن اولین اشتباه آخرین اشتباه. آره دیگه معلومه دیگه دستم. تخریب انفجارات واقعا یه کار خیلی حساس و پرمخاطره ایه. همه عزیزانی که تو رسته‌های مختلف بودن خدمت میکردن و فداکاری میکردن، جانفشانی میکردن. اون تا بچه های تخریب یه طوری بودش که باید از قبل از اینکه عملیات شروع بشه با بچه های اطلاعات عملیات میرفتن منطقه رو شناسایی میکردن، بعد شب عملیات میرفتن معبرها رو باز میکردن، چون قبلش شاید معبرها رو نصف باز کرده بودن قبل از عملیات. شب عملیات میرفتن معبر رو باز میکردن به خاطر اینکه عمق میادین مین هرچی که رو به انتهای جنگ میرفتیم عمق موانع هم بیشتر میشد، از مثلا 100 متر به 800 متر رو میرسید. بله، روی این حساب بعد وقتی که بچه ها از معابر رد می شدن خط رو می شکوندن، تخریبچی ها باید می موندن همونجا سر جاشون تا هوا روشن بشه. وقتی هوا روشن شد، بعد این معابری که یه عرض مثلا 1.5 متر داشت رو به عرض 5 متر 4 متر می رسوندن، برای اینکه تدارکات بتونه تو میدون مین رد شه، یا اگر خدای نکرد دشمن تک کرد پاتک کرد بتونن که برگردن بیان و رو میدون نره. بعد رفقای رزمنده ما بچه های تخریب رو کلن یه طوری دیگه دوست داشتن.
و حس میکردن که اینها آدمای مؤثری هستن از لحاظ به اصطلاح جنگیدن و علم انفجارات، از این جهت آدمای خیلی تقریبا وارسته‌ای بودن، به خاطر اینکه هر روز و هر ثانیه با دشمن درگیر بودن و اون دشمن مین بود. شما وقتی هر یک مینی رو که خونسا میکردی، یعنی یک نفر از دشمن رو از کار انداخته بودی. اما خود من که تخریبچی بودم، البته مثل اونا خوب نبودم زیادا، اونا بچه خیلی با تقوایی بودن، ما یه خورده شیشه خورده قاطیمون هست. من خودم واقعا آرپیجی زنا رو میذاشتم رو چشم، چون مخصوصا تو جنوب وقتی ما حمله میکردیم، ارتش عراق، ارتش بعث عراق، دومین ذره دنیا بود بعد از شوروی، چون بعثی هم بودن و وابسته بودن، کلن به بلوک شرق وابسته بودن، دومین ذره دنیا رو بعد از روسیه، شوروی سابق، اون داشتش. و وقتی ما حمله میکردیم، حتی اکثرش 72 ساعت بعد یه فرمانده‌ای داشت به اسم ماهر عبدالرشید، به صدام لعنت الله علیه گفته بودش که هر موقع اینا حمله کردن، من 72 ساعت بعد حمله میکنم با زرهی و پس میگیرم، قصه نخور. و یه دفعه شما مثلا توی دشتای جنوب میدیدی که یا حسین، از اینکه 500 تا 600 تا تانک داره میاد، همین هیبت تانک لامسته خودش یه روب و وحشت ایجاد میکنه. یالا شما مثلا یه روزی توی جاده رد شو، میبینی مثلا یه بولدیزر D8 داره ترانشه میزنه کوهو، همین صدای زنجیر این کلافه کننده است. وای باله که اون بولدیزره یه لوله هم جلوش باشه به اسم لوله تانک شلیک کنه. و وقتی اون تانک شلیک میکرد، گلوله توپ میومد به طرف اون رزمنده یا به طرف اون خاکریز، وقتی اصابت میکرد دیگه همه دنیا جمع میشدن، نمیتونستن ثابت کنن که مثلا علیرضا فریدون جلسن به دنیا اومده، چون پودر میشد، پودر. بعد حالا بچه های آرپیجی زن توی این خدمت رو عرض کنم که خیلی کثیر تانک های دشمن که واقعا غول بودن میرفتن و خیلی از این تانک ها رو با زدن شلیک آرپیجی به تانک از کار مینداختن. خب دیگه من یه چند وقت که هم تئاتر بازی کرده بودم، هم قبل از انقلابم تئاتر بازی کردم، گفتم دیگه برو نقش خودتو بازی کن، دیگه نقش کسای دیگر رو بازی نکن، اگه عرضه داری برو نقش خودتو بازی کن. یه رفتیم و الحمدلله خدا هم عنایت کرد و در عملیات والفجر 4 در پنجبین عراق که در کردستان عراق، شهر مرزی ما هم مریوان هستش، بعد از عملیات در حین پاکسازی میدون مین، در اثر انفجار مین توی دستم زد، 2 دست از بالای مچ، نابینا از چشم راست و صدماتی که به صورت و پاهم خورد. و فوتبالم که خب هم قبل از اینکه مجروح بشیم هم بعد از مجروح شدن اون فوتبال بازی میکردیم، از قبل از انقلاب تو زمین خاکی ها. و از نظر رنگم که بالاخره هم آسمون آبیه هم دریا آبیه،
آره دیگه. توصیهاتون به هواداره فوتبال چیه؟ والا تیم استقلال، البته همه تیما محترم هستن، همه باشگاه ها ورزشی فرهنگی هن انشالله، همه رنگ ها برای هوادارشون رنگ های زیبا و مقدسیه. ما توصیهمون به همه مدیرعامله های باشگاه هایی که در لیگ هستن، چه لیگ برتر، چه لیگ یک، چه لیگ دو، دوست داریم که در درجه اول اون فرهنگ و شعور و تمدن 7000 ساله ایرانی ما رو به رخ همه دنیا بکشه، نه مثل هوادارای مثلا انگلیس که دو تا تیم هستن بیرون میان و خیلی وحشیگری در میارن یا خیلی حرفای زشتی رو سکوها میزنن. ما دوست داریم که تیمهایی که مسابقه دارن در همون روزی که باید مسابقه بدن، هوادارشون فقط تیم خودشون رو تشویق کنن و هیچ اهانتی به هوادار رقیب نکنن، هیچ اهانتی به بازیکن رقیب نکنن. و اگر این باشگاه لغت فرهنگی رو یدک میکشه، اگه نه فقط ورزش، خدمت رو عرض کنم که بالاخره این ورزش هایی که الان میرن تو قفس هم کینگ بوکس چی چیه؟ اونه کینگ بوکسینگ، آره. خب اینا هم ورزشه، ولی واقعا آدم باید یه خورده عقلش تاب داشته باشه که از این ورزش لذت ببره. ما که هیچ لذتی نمیبریم.